سلام، خوش اومدین. بریم با هم طرز تهیه یه سبزی پلو با ماهی خوش عطر و عالی رو ببینیم. این روش مزه‌دار کردن ماهی یکی از خوشمزه ترین روش ها برای پخت ماهیه. بریم آموزشش رو ببینیم. مواد لازم: دو پیمانه برنج که از 2 ساعت قبل با 1 قاشق نمک خیسوندم، 2 پیمانه سبزی شامل شوید، جعفری، گشنیز به نسبت مساوی و شنبلیله به مقدار 1/4 از سبزی های دیگه و 1 قاشق چایخوری سیره له شده، 500 گرم ماهی که من از ماهی قزلالا استفاده می کنم، 1 لیوان آرد، 5 قاشق غذاخوری آب لیمو تازه، 1 عدد پیاز خلالی خرد شده، زعفرون دم کرده و ادویه ها شامل نمک، پودر سیر، پودر تخم گشنیز از هر کدوم 1 قاشق چایخوری، فلفل سیاه 1/2 قاشق چایخوری و فلفل قرمز 1/4 قاشق چایخوری، 1 قاشق چایخوری زردچوبه و 1/2 قاشق چایخوری نمک و فلفل سیاه هم برای آرد احتیاج داریم. برای شروع داخل یه ظرف پیازها رو اضافه می کنم و با دست فشار می دم تا آب پیاز خارج بشه. آب لیمو رو اضافه می کنم. دو تا 3 قاشق غذاخوری زعفرون اضافه می کنم. ادویه ها رو هم اضافه می کنم و همه مواد رو به خوبی مخلوط می کنم. حالا ماهی ها رو داخل مواد می ذارم و مخلوط می کنم. روی ظرف رو می پوشونم و برای 2 تا 3 ساعت داخل یخچال می ذارم. توی این فاصله که ماهی مزه دار بشه، داخل قابلمه مقداری آب می ریزم، به همراه 1 قاشق چایخوری نمک اجازه می دم که به جوش بیاد. آب که به جوش اومد، آب برنج رو خالی می کنم و برنج رو به قابلمه اضافه می کنم و می ذارم تا یه مقدار برنج نرم بشه. برنج رو یه مقدار زنده تر آب کش می کنم، جوری که وقتی فشار بدید وسط برنج یه مقدار خیلی کم سفت باشه. داخل قابلمه 3/4 قاشق روغن می ریزم، ته دیگ دلخواه رو قرار می دم و 1/2 برنج آب کش شده رو اضافه می کنم. حالا 1/2 سبزی هم اضافه می کنم و به خوبی مخلوط می کنم. سبزی ها رو به همراه برنج نجوشونید و خام استفاده کنید. اینجوری هم خاصیت سبزی ها حفظ میشه و هم برنجتون عطر بهتری پیدا می کنه. به همین ترتیب ما بقیه برنج و سبزی رو اضافه می کنم.
قابلمه رو روی حرارت ملایم قرار میدم و یه مقدار روغن روی برنج میریزم. باقی مونده زعفرون هم روی برنج میریزم. در قابلمه رو میذارم و 40 تا 45 دقیقه اجازه میدم که دم بیاد. بعد از اون برنج خوش عطرمون آماده است. بعد از 2 ساعت ماهی ها رو از یخچال در میارم. به ظرف آرد 1 قاشق چایخوری زردچوبه، نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه و نصف قاشق چایخوری نمک اضافه می کنم و هم می زنم. حالا ماهی ها رو از توی مواد در میارم و داخل آرد می غلطونم. بعد از اون ماهی ها رو داخل روغن داغ سرخ می کنم و اجازه می دم هر دو طرف ماهی ها کاملا برشته بشن. اینم از سبزی پلو با ماهی فوق‌العاده خوش رنگ، خوش عطر و خوشمزه. امیدوارم که درست کنید و در کنار عزیزانتون نوشه جان کنید. اگر این ویدیو رو دوست داشتید، لایکش کنید و نظرتون رو برام بنویسید و برای دیدن ویدیوهای بیشتر کانال رو سابسکرایب کنید.